Erst Check-in, dann Boarding und zwischendrin noch auf Covid-19 testen lassen. پیشروی کرونا دلتا در جهان باعث شده مقامات کشورها برای جلوگیری از گسترش کووید 19 و ورود سویه‌های خطرناک به کشورشان محدودیت‌هایی برای کنترل مرزها اعمال کنند که در این ویدیو به برخی از آنها اشاره می‌کنیم. آلمان در زمینه اجرای سیاست‌های مرزی دارای سختگیرانه‌ترین قوانین در اروپا است. تمام مسافران ورودی به آلمان باید پیش از سفر به این کشور یک فرم ثبت نام دیجیتال را تکمیل کنند. افرادی که از طریق سفرهای هوایی به آلمان سفر می‌کنند باید نتیجه تست منفی PCR را که 48 ساعت پیش از سفر انجام شده ارائه دهند یا اینکه مدارک مربوط به واکسیناسیون کامل را به همراه داشته باشند. سفر به آلمان برای شهروندان اتحادیه اروپا و حوزه شنگن بدون محدودیت است، اما آنها نیز باید مدارک مربوط به واکسیناسیون، بهبود از کرونا یا تست منفی PCR را ارائه دهند. نیوزلند، این کشور 5 میلیون نفری تنها 26 مرگ ناشی از کرونا را از ابتدای همه‌گیری ثبت کرده است. نیوزلند در زمینه ورود مسافران خارجی عملاً ارتباط خود را با تمام کشورهای جهان قطع کرده و همین امر عامل اساسی در موفقیت این کشور برای مهار کرونا و بیرون نگه داشتن ویروس در خارج از مرزهاست. مرزهای این کشور تا پایان سال جاری میلادی همچنان به روی بسیاری از کشورها بسته میماند و همکنون نیز سطح 4 قرنطینه، یعنی سختگیرانه ترین نوع محدودیت ها در برخی مناطق این کشور اعمال شده است. استرالیا. مقامات استرالیا به لطف اقدام به موقع در بستن مرزهای خود به روی کشورهای جهان به میزان قابل توجهی از گسترش کووید 19 جلوگیری کردند. این احتمال وجود دارد که استرالیا تا اواسط سال 2022 همچنان مرزهای خود را بسته نگه دارد. علاوه بر این، محدودیت‌های داخلی این کشور برای مبارزه با کرونا بسیار سختگیرانه و همراه با جریمه‌های سنگین است. همچنین امکان ارتباط ایالت‌های این کشور با یکدیگر به خصوص در زمان اوج کرونا با محدودیت‌های جدی روبرو می‌شود. چین با وجود افزایش درخواست‌ها از چین برای بازگشایی مرزهایش، این کشور همچنان مرزهای خود را بسته نگه داشته است. طبق آمارها، تعداد ویزاهای صادر شده در 6 ماه نخست سال 2021 برای ورود به چین 335,000 عدد بوده که این میزان تنها 2% ویزاهای صادر شده در مدت مشابه سال 2019 است. سنگاپور کشوری با جمعیت حدود 6 میلیون نفر و داشتن تنها 52 مرگ ناشی از کرونا، برای مهار این بیماری تمام مرزهای خود را بسته نگه داشته است. اما مقامات این کشور به تازگی اعلام کردند مسافران کشورهای آلمان و برونئی می توانند از ماه سپتامبر با ارائه مدارک واکسیناسیون وارد این کشور شوند. مسافران سایر کشورهای کم خطر نیز به تدریج اجازه ورود به سنگاپور را پیدا خواهند کرد. اینها بخشی از اقدامات تعدادی از کشورها برای کنترل‌های مرزی است. اقداماتی که در ایران جدی گرفته نمی‌شود و به نظر می‌رسد یکی از دلایل ورود سریع گونه‌های مختلف کرونا به ایران همین مسئله باشد.